آقا وقتی میرین توی قصابی، بعضی قصابی ها هستن با هم دارن شفری صحبت میکنن. من چیز خودم نمیدونم، میشه بگین توضیح بدین؟ یعنی رمزی صحبت بله. چی میگن؟ سستگی. به سنگون و گوشت فاسد میگن سستگی. یرگه سسه یعنی این سسه وقتی که با هم دیگه خوش میدن شوخی میکنن با هم دیگه میگن یرگه سسه، یعنی یرگه خراب فاسد. سستگیش نکنی یعنی چی؟ سستگیش نکنیم میگن سسش نکنیم. خب یعنی که وقتی با هم دیگه درد دل میکنن قراره سر یکی و کلا بذارن، به نفر سوم متوجه نشه داره باهاش چیکار میکنن، میگن به نفر سوم یعنی نگی، سسش نکنی، بهش چیز نگی. سستگی ها رو بیا یعنی چی؟ سستگی ها رو بیار، نگاه گوشتای فاسد و خراب که میخوام بکنن تو پاچه مشتری، جلو مشتری میگن سستگی ها رو بیار که مشتری متوجه نشه چی رو میخوان بیارن. دولک یعنی چی؟ دولک به گوشت میش، به گوشت دیرپز، کلا گوشتایی که دیرپزه بهش میگن دولک. درازگوشا. درازگوشا به بازرسای ادارجات میگن درازگوشا. وقتی با هم دیگه میخوان اطلاع بدن که مثلا بازرسا اومدن میگن درازگوشا اومدن. بعضی موقع میگن قصاب بین خودشون میگن چه دولکایی بود یعنی چی؟ آقا اینو اگه خواستین بدونید که خیلی مهمه، کلمه دولک رو برام کامل کنید تا اینو براتون بفرستم.